سلام به یه پارت آموزشی دیگه، خیلی خوش اومدید. پیشاپیش عیدتونم مبارک. امیدوارم که همتون سال خیلی خوبی داشته باشید. خب به مناسبت چهارشنبه سوری هم موضوع رو گذاشتم روی پارتیکل، نحوه کار با پارتیکل توی بلندر، که البته خیلی از بچه‌ها هم پیشنهاد دادن که کار با پارتیکل رو بیشتر بذار. پس با من تا ادامه ویدیو همراه باشید. خب اما برای اینکه اون چلچله و آتیش بازی توی آسمون رو توی بلندر انجام بدیم، اول از همه من شیفت رو میزنم و از قسمت مش یه دونه آیزو اسفیر وارد میکنم، اینو سایزش رو کوچیک میکنم، شیفتی رو میزنم و ازش یه کپی میگیرم توی محور X، یه خورده میکشمش اینور، میچرخم اینور و از اینجا من اینو رینیم میکنم، اسمشو میذارم پارتیکل. خب دوباره میرم روی همین آیزو اسفیر و اینجا روی فریم 1 هستم. اینجا من از روی کیبورد آی رو میزنم، بهش لوکیشن میدم، کی فریم لوکیشن بهش میدم، میخوام بهش انیمیشن بدم تا مثلا فریم 50 یا حالا 100. اینو میبرمش بالا مثلا تا اینجا و دوباره آی رو میزنم و همون لوکیشن رو بهش میدم. از اینجا راست کلیک میکنم و اینترپولیتش رو میذارم روی لینیر. ببین یه همچین انیمیشنی بهش میدم. خب بعدش من وارد تنظیمات پارتیکل میشم، روی این به اضافه میزنم و از اینجا مقدار نامبرش رو میتونم روی 500 بذارم و فریم استریتش که از همون 1 باشه و تا اندش روی 50، یعنی تا 50 که میاد اون پارتیکلی که میخواد بره به سمت بالا دیگه متوقف بشه، چون میخوام یه پارتیکل دیگه بزنم که اون حالت انفجار رو داشته باشه. خب و از اینجا هم لایف تایمش روی 8 باشه که یه حالت جرقه مرقه داشته باشه. این هم حالت رندومشه، این هم تا آخر میذارمش و میام پایینتر از قسمت رندر. اینجا رندر از رو میذارم روی آبجکت و اینجا پارتیکل رو انتخاب میکنم، تیکش رو آمینتر و از اینجا تیکش رو برمیدارم. خب میام بالا و دوباره یه پارتیکل دیگه ایجاد میکنم، این برای قسمت انفجارش میشه. خب نامبرش رو میذارم روی 4000 تا. فریم استارتش اینجا میشه همون لحظه انفجار دیگه. خب اینجا میشه از 50 مثلا تا 90 یا 100. خب و لایف تایمش روی 150 باشه و اینم که تا آخر میذارمش بالا و میام پایینتر دوباره مثل قبلی روی آبجکت و اینجا هم روی پارتیکل. الان تنها کاری که میمونه اینه که بهش متریال امیشن بدم که همون نورانی میشه. خب من روی این میزنم پارتیکل و از قسمت متریال روی نیو متریال میزنم و از اینجا روی امیشن میزنم، میخوام نورانی بشه. من قبلا توی پارتای قبل تنظیمات رندر گفتم که امیشن برای قسمتی که میخوایم نورانیش کنیم و از اینجا مقدار قدرتش هم میتونم بذارم روی مثلا 40 یا 50 هزار تا و از اینجا میتونم وارد تب شیدینگ بشم. من شیفت ای رو میزنم و آبجکت رو از اینجا سرچ میکنم، لوکیشن رو میدم به کالر و دوباره شیفت ای میتونم هیو سچوریشن ولیو هم بیارم برای تغییر رنگ. خب و دوباره برمیگردم تنظیمات رندر و اینا رو من فعال میکنم. یه کار که دیگه میمونه اینه که من همین آیزو اسفیری که اینجا هست توی تنظیمات پارتیکل میام پایین. ببینید اینو یادتون نره، از قسمت بخش نیروها خب گراویتیشو شما اینو بذارید روی مثلا حالا من دستی وارد کنم روی 0.100. اینو حتما روی این بذارید. الان من پلی که بزنم ببین این میاد تا بالا و به این حالت برای من انجام میشه پارتیکل. ببینید به همین زیبایی ما میتونیم یه همچین آتیش بازی رو توی بلندر انجام بدیم و به همین سرعت. ببینید برای تغییر رنگش هم از قسمت همین هیو میتونید رنگش رو هم تغییر بدید به همین راحتی. از اینجا شما میتونید رنگش رو هم تغییر بدید. به همین راحتی میتونید با سیستم پارتیکل تو بلندر همچین آتیش بازی رو درست کنید. اگه میخواید ویدیوهای دیگر رو از دست ندید کانال رو سابسکرایب کنید و ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید و تو قسمت کامنت نظراتتون رو بنویسید.